ما در منطقه باختر ولایت خرطوم برای انعکاس چهارپایه‌های فرهنگی فراغتی بخشیده به نوروز اولانفروز برگزار شده قرار داریم و باید گفت که امروز در تمام گوشه‌های کنار منطقه باختر تنتنه‌های جشن نوروز بین‌المللی آغاز گرده با مردم قیام دارند که ما در چند از این گونه چهارپایه‌ها اشتراک نمودیم. با عقیده مردم منطقه باختر، نوروز جشن بهار نازنین، زنده‌شوی طبیعت، آغاز کارهای کشاورزی و باغداری، ایام برابرشوی شب و روز می باشد. آیین و سنت‌های تاجیکان در ایام نوروز گلگردانی، فالگیری، پختن خوراک‌های نوروزی، بخصوص سومنک، ترانه‌خوانی و غیره می باشد که اکثر آنها تا به امروز میان مردم منطقه باختر رایجند. بهار در تمام گوشه و کنار جهان چون طاووس خوشخرام پر و بال رنگین خیش به نمایش می‌گذارد. در این روز صبح بلورین می‌دمد، نسیم عطرآمیز، زلف سیاه‌گوش، گل بهمن را با نفس گرم خیش شانه می‌زند. لشکر جفاکار سرما با شتاب رخت سفر می‌بندد. غنچه‌ها با لبان عقیقگون می‌خندند.
سبزه ها ارغوش می روند، یخستان دل کوه و دمان از نشاط آمدن نوروز آب می شوند. نوروز می آید و زمین و سما به جلوه می آیند. ساکنان باختر زمین در این ایام نه تنها جامه های کوهن از تن بدر می کنند، بلکه باطن خویش را نیز از همه کینه و خصومت های گذشته پاک می گردانند. نوروز همه حسن است و خوبی و این عروسی عفیف و پاک اندیشه نیک، کردار نیک و گفتار نیک را برای مردم عالم هدیه می سازد. روزهای اول نوروز در شهر باختر با خانه براران آغاز می گردد. روبوچین خانه و پاکیزه کردن را اساساً زنان و دختران بردوش دارند. این گواهی آن است که سال نو را با تراوت و تازگی پیشواز می گیرند. مردان باشند بیخ درختان گرد و اطراف خانه و حولی را سفید و نرم می کنند. به گفته آنها تمام غم و اندوه سال قبلی را با این کارشان بیرون می نمایند و امیدواری سال پر از موفقیت و کامگاری می شوند. مردم باور دارند که اگر سال نو را با خانه تازه و آزاده پیشواز بگیری، همان سال را با خرسندی می گذرانی. به سبب در اول بهار در وقت به حرکت در آمدن تمام رستنی ها راست آمدن این عید طبیعت، انسان هم به حرکت می آید، می گویند مردم باختر زمین. از این جاست که تاجیکان، حمل، همه چیز در عمل گویند. در حقیقت این عید به حرکت آمدن کشت های غلدانه و سرشدن کشتکار دیگر حاصلات زمینی بود که انسان را با غذا تامین کرده سبب بقای حیات او می شدند. واقعا همین اندیشه است که این مردم زیادتر به کارهای دهقانی شغل می وردند و طبیعت هم گویا مخصوص به این دیار دشت و زمین های هموار و سرحاصل هدیه کرده باشد. در زمانهای گذشته دهقانان و جوانان پیش از سال نو، پیش از ماه حمل در هر دهه به میدانها جمع شده گوشتینگیری و دیگر بازیهای سر حرکت را اجرا کرده، گویا بطنی از سرمای زمستان افسردهشان قوت نو می دادند و در اول حمل 3 روز به خاطر آغاز باز یک سال نو زندگی و پیوند بودن آدم با طبیعت و تماشای منظره های سبز و گلپوش مردم دیه سیر و گشت عمومی کرده به کشت و کار می در آمدند. از همه مسابقه معمولترین نوروزی این گوشتینگیری است که میانی مردم خیلی پهن شده است. در همه دیه و شهرک و ناحیه ها مسابقه نوروزی گوشتینگیری برپا می گردد. معمولاً به غالبان تحفه های به مثل جامه، قالین و پلاس، ماشین سبکرو، گوسفند و برزگاو و اسب و دیگر اشیاهای روزگار از طرف سازمان دهندگان تقدیم کرده می شود. در این زمینه با ارجگذاری به انانه های نیاگان و به استقبال جشن نوروز و جهانی شوی گوشتین در دهه امید جماعت دهات نوزمین ناحیه دوستی ولایت ختلان، مسابقه گوشتین میان پهلوانان جماعت های ناحیه و ولایت برگزار گردید. امروز ما در بخش کار با جوانان در یک جایگی با مقام نیروی حکومت دولتی ناحیه دوستی و با دستگیری صاحب کاران همین ناحیه دوستی در دو جماعت، جماعت شهرک 20 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان و جماعت دیات نوزمین، مسابقه گوشتین ملی گوشتینگیری رو تشکیل نموده و سنه 11 در جماعت 20 سالگی و سنه 12 در جماعت نوزمین طبق نقشه چهارمینی رفته شده است. پهلوان نه فقط از جمهوری تاجیکستان با از جمهوری همسایه کشور جمهوری ازبکستان همه وزن‌ها پهلوانی اشتراک کردند. هنگام آمدن گروه ایجادی ما به محل گوشتینگیری هوا نم و بارانی بود، لیک پهلوانان از دستگیری مخلصان و هواداران ورزش گوشتینگیری ذوق برده کوشش میکردند که مهارت و زور بازوی خود را نشان دهند. عادتاً اقلیم ناحیه دوستی گرم است و فصل بهار اینجا نسبتاً بر وقت فرا میرسد. به هنگام مسابقه گوشتینگیری باریدن باران بهاری و سلقین شدن هوا را پهلوانان و مخلصان و ساکنان جماعت فال نیک خوانده شاد و مسرور گشتند.
معمولترین سنت خاص و اساسی فصل زیبای بهار این پختن طعام نوروزی سومنک می باشد که زنان روزگاردیده و گلدختران گیرد دیگ جوشان سومنک جمع می آیند و ترانه‌سرایی می کنند. برای آماده کردن سومنک سه روز می رود. اول گندم رو تر می نمیم، بعد سه روز پس اون رو میده می کنیم، بعد از شیره اون سومنک تیار می کنیم. در دیگ زنها یک جا شیده می پزیم. برای آماده کردن سومنک یک شبانه روز در کار است. همه این کارها رو ما در بین جوان دختران تبلیغ می نمیم تا از بین نروند. خوراک های ملی ما برای مخصوصا آشی بریده، آشی توپا، آشی سپختن سومنک امی دقت سیاحان را بیشتر به خود جلب میکنند، برای اینکه از علفهای طبیعی تیار میشود. سبزاندن گندم و سومنک‌پزی یکی از رکنهای جشن نوروز به حساب میرود. باشندگان دهه آزادی مهنت جماعت بستان قلعه ناحیه کوشانیان مخصوصا زنها به پختن سومنک مشغول شده، دیگ سومنک را با نیت نیک که این جشن کهن و همیشه جوان برای مردم وطن ما بگذار تنجی و آسایشتگی، خرمی و نیکروزی، صلح و امنیت و نعمتهای فراوان عطا نماید، شعرخوانان و ترانه‌خوانان میکوبند و بعد پختن آن سومنک را در بین همدیگر تقسیم می‌نمایند و گرد یک خان سرجام می شوند که این رسم خیلی خوبی در دیه است. در برابر با تنتنه آماده کنی خوراک های ملی نوروزی، اینچنین میان مردم خصوصا ساکنان شهر باختر پختن کلچه های شیرمال نیز رسم است. آن را اساسا زنان و مادران برای آراستن خوان ایدانه تیار می کنند. کلچه های سرخ شیرمال رمز سرخی آفتاب جهان آرای بهار و رو سرخی مردم دانسته می شود. آماده سازی کلچه ها با طرز خاص صورت می گیرد و گل دختران قدرس می کشند که نازکی های آن را از خود کنند. خیلی خیلی که ما هم در وقت مادرامو و ما یاد دادم، ما هم این روز حرکت میکنیم، اخترامو در همین او کار او هنرهایی که مادر از مادرامون مونده ما حرکت میکنن که با فرزندامون با دخترامون یاد بکن تا که او هم در زندگی بویا پرایختون بیاوام در زندگی مثال ایده همه کار ببرونن. یکی از سنت‌های دیگری جالب توجه شهر باختر این به هنگام دوختن دوره و چکن سرایدن سرودهای خلقی بهار و نوروز می باشد که زنان و دختران از سرایدن آن ذوق می برند. نوروز بناو بهار اکای می بینمه، اگل هوار بشش قطار اکای می بینمه، نوروز بناو بهار اکای می بینمه، ای گل هار بشش قطار اکای می بینمه، ای گل هار بشش قطار در فصلی بهار، ای گل هار بشش قطار در فصلی بهار، ای دنیا را بیا قرار اکای می بینمه، ای دنیا را بیا قرار اکای می بینمه. از نگاه مردم منطقه نوروز جشن است که جوهر آن را حیات و پاکی، محبت و صداقت، وحدت و نیکی و روشنی تشکیل داده. سنت های نوروزی افادگری هماهنگی بین انسان و طبیعت و کیهان محسوب می شوند.
истиқболи гарми ин ҷашни муқаддаси умуми миллӣ ки рамзи худогоҳиву худшиносӣ, ватандӯстиву ватанпарастӣ, ҳувият ва ифтихори миллии мардуми шарифи диёрамон мебошад, меҳри модар ва ватани азизро дар дили инсонҳо бедор месозад. Бо ин иқдом, мардум якдилона, яке аз кӯҳантарин суннатҳои аҷдодӣ ва оинҳои давлатдории гузаштагонамонро эҳё менамоянд. میانی مردم دهه عبدالرحمن جامی جماعت دهات زرگر ناحیه کوشانیان انعنه رایج است که هنگام فرارسی فصل بهار و جشن نوروز همسایه ها سرجمع می شوند و به هم آمده به پختن خوراک های ملی از جمله آش بریده، دان کوچه، برآوردن و کشادن پخته کرپه و نرم کردن آنها، آرو دادن حولی با دوره و چکندازی ها، تشکیل رقص و طرب، سرایدن الله مادر همچون رمزی هستی و دوباره زنده شوی طبیعت با زندگی طفل مشغول می شوند و نهایت گرد یک خانه پر از ناز و نعمت نوروزی جمع می آیند و سپس زنان سالار قصه ها از روزگار نیک می کنند و جوانان گوش بران می دارند. ما در عرفه جشن بزرگ نوروزی بین المللی قرار داریم. ما زنها در یک جا جمع آمده هنرهای ملی و پختن تامهای ملی سومنک، اوتلا، آش بریده، آش توپه، پختن هر گونه تامهای ملی مشغول هستیم. از آن همان عرف و عادت های قدیمه بهر خود قصه ها نقل میکنند و با جوان دختران میآموزند تا که جوان دختران ما هم این را از خود نمایند. زمین بازگشت از ناحیه در شفت راه ماشینگرد ناحیه کوشانیان شهر باختر دقت ما را باغ گلپوش خواجگی دهخانی حفیظ عزیزوی دهه خورسندی جماعت دهات مینت‌آباد ناحیه به خود جلب نمود. سفید و قلمچکونی درختان و آبیاری زمین های اینک برای کشت آماده گشته واقعا از کارهای سری وقتی هستند که از مهنت قرینی و زحمتکشی مردم دهه درک می دهند. سفره دسترخوان‌های هفت‌چین و هفت‌چین از جمله سنت‌های دیرین نوروزی می باشد. در هر یک کوچه دهه چارباغ جماعت دهات به نام صدرالدین عینی ناحیه خراسان مردم برنامه‌های فرهنگی تشکیل نموده برای حاضرین دسترخوان هفت‌چین و هفت‌چین آماده کرده شکرانه از بهار نازنین و جشن نوروز می نمودند. هفت‌چین انواع خوراک و اشیاهایی را در نظر دارد که سرشوی حرف اولشان سه است و مقدار آنها به هفت برابر است. مثال سیب، سیر، سنجید، سپند، سبزی، سرکا و سومنک. مردم چارباغ چنین قاعده را رعایت می کنند و از روی آن عمل می نمایند. هفت‌چین هم به مانند هفت‌چین است، یعنی خوراک و انواعی که حرف اولشان با ش آغاز می یابد. مثال شکر، شانه، شم، شیرینی، شربت، شیربرنج، شیر و امثال اینها می باشد.
این را باید قید نمود که با دستگیری استادان و خوانندگان مکتب میانه دهه همسال نوروزی عمومی دهگی برگزار میگردد. در جشنگیری نوروزی عمومی دهگی برای بالیدگی طبی مردم دهه همسال سراینده های معروف منطقه و دسته های هنری بخش فرهنگ ناحیه دعوت کرده میشوند که آنها جشن را رنگارنگ میگردانند و این روزها همچون روز خاطرمان برای باشندگان دهه محسوب میشود. خیلی که امروز دیده استودید تمامی مردمی دهه تردود جشنگیری ایدی نوروزی ما همه خونه و همه کوچه ها پیش از همه تر و تازه همه با خوراک های ملی و با دسترخوان های پر از ناز و نعمت گسترده شده است. خرسندی مردم ما بی‌اندازه است چون که این ایدی ملی ما هستند. انعنه در منطقه رایج است که پیش از آماده کردن خوراک آرزو و یا نیت نیک نموده پسان به پختن خوراک می پردازند. خرد و کلان دهه همه جشن می گیرند. طعام‌های ملی، دالده، سومنک، آش پلو، همه را همه شما تیار می کنیم. خرد و کلان شادانه همه جشن میگیریم نوروزه. برای آماده کردن همین خوراک ملی با ما دانگی ها گندم، لوبیا، نخود، بعد این علف کوهی ای را اسپلاغ میگن. همین را میاریم همه شا تیار میکنیم. خیلی وقت یک ساعت دو ساعت میگیره. نکه تمام تاجیکی ملی قدیمه ما حساب میشوه همین. همش ای علف های گیاهی های ای کوه های همه ای برای همین ارگانیسم آدمیزاد فایده نغز میاره. هر سال همین زیبی بهاری ما همین های برای تمام ملی رو تیار کردن خیلی 3-4 ساعت وقت صرف میشه. آمادگی میگیریم 2-3 روز تیاری میبینیم همه کسا تیار میکنیم. همین طریق نوروز از معروفترین و محبوبترین جشنهای مردم باخترزمین و دیگر مردم جمهوری به شمار می رود. نوروز به عقیده باختریان جشن واخوری و مناسبت صمیمی مردم، جشنی که هم زن و هم مرد و هم پیر و جوان گیرد می آیند، شادی و خرسندی می کنند، لذت استتیکی می برند، یادآوری از گذشتگان می نمایند و پیوند خود را با طبیعت بیان می کنند. نوروز خصوصیت های دیرینه‌اش را با پذیرایی روحیه زمان نو سازگار کرده، امروز آن مورد اعتراف جهانیان قرار گرفته است. نسل جوان دوران نو از این پدیده های امیدبخش آرزوی و امیدهای زیاد دارند، زیرا زنده و جاویدان ماندن انعنه های نیاگان بقای هستی ملت را نشان می دهد. خوب طور از رفت شناسایی با انعنه های مردمی و چرابینی های فرهنگی و فراغتی بخشده به نوروزی اولمفروز معلوم گردید. تنتنه های نوروزی در منطقه بختر در سطح بلند دایر گشته با تماشابینان از جمله ساکنان و مهمانان خوش آمدند. دیگر نمایش چرابینی ها بخشده به نوروزی اولمفروز در منطقه بختر ولایت خرقان ادامه دارند.